اونا بگم چه وقت پیاده آخ دستم پیاده برم پیغام بتمارم بیمارستان نگاری چالیش نیه بویزن اول برم هونتون بعد اینه بیمارستانم آخ ازیتون نکن دستم درد میترم آخ برمتونمون چت کنم دست اشکندی بهم طلبکارم خب هم برم بیمارستان یا واسه خیابونم برم ده سرا هم برمت بیمارستان نگی نه خدا چت کنم بگم برم بیمارستان ولی الان نه سی چه حلانه تا یکم دردش که مو آی آدم کیه تختش کباب چیه تختش کباب اگه حلان نبرم تا دردش که ما بوسته برم حوصله ما درست ایشکه است همه با آتلش بگیرن با یه چش بگیرن بام باش بعدم چی شریبی نامه گیرم چی شریبی نامو همه چی دیگه بیام دستش کنایه نه بیام که بلوت کتا هم بیام چقدر دردی کنه ارم مدارک میخوام برم بالا هونمون بیارم ما ماشینشیم کامرم مدارک بیارم کارت سیریل بیارم بعد از بریم بیمارستان نداره به ماشین به پایینم نه وای دستم باش برم با هر تکونی بیشتر دردی کنه دست تیشکست گارلان تیر خطیگی خرد ایشکست خب ایشکسته بوی با قدم هر بینه تکونی بیشتر درد میکنه من الکی بام دل دست خود بشکسته تا رو فهمی بام چه خواهشن سایتونه به زندگیم بو این سرا الان برمت بیمارستان دست گچی گرنده اصلا بی هیچ عنوان سمت ما به زندگی ما نیا ایدی تو اخوام همه تون سر تو پوکس ما شکایت کردم هی شکایت من بگیرم حتی دنبال یه نام میرم من او دوارگلی نه که هی گویی تو اولیش نیستی آخریش نیستی پی هونم بگیرم بینام من او دوارگل یه چی باید گم که زورت بیا الکی گم یه چی باید گم که زورت بیا به فشاری رو بود گذشته بود جریانیت هم ول کن هی کشش نه ما دستم اشکنده یه خورده آروم بود نمون دستش که اصلا چطوریه خیلی درد میکنه همیری واسه تا برم مدارک بردارم بیارم زی بیا دستور نه با ما مرا خوبه وسطی دردر خنده مونه میداری بقیبره کرا تخوام برم بالا اما نگو بشی تا بیام اگه وی بونه نترام رم داخل ده وی هیچ بونه نیلم رم داخل یعنی چه؟ با اون نسیش چنته؟ بونه همی دستی کشکنده یا در قلب ترام رضایت ایدی نبسونم دستیش کس مقصر خود بی مقصر میبیام زین دست مشکنه مقصر خود بی بای کارتون نه رای نبشی گما واش بگو تا اگه خفین متا بگیری بیو اگر هم نی خفین بگیری همیر بشین ما باید هر طوری به رضایت ایدی نبگیرم دلم سیشی سوزه آخ باش آخ دست خدا لعنتت کنه بذار یه جا دیگه وای دست چطور زندگی کنه چشو می بالا دلی من آروم دستم درد کنه را دست چلیشش به بالا هرچی اشکام گوش نجرا دستم درد کنه بری سوار بیمارستان گوی زنگ زنم صده یا بری تا گی خواه زنگ بزن زنگ بیمارستان اگر میرسی بری برسه باکن به اونمون بزن سرم حالا مثل موقع نیستن که واسه زور بگی بری باشه برای رضایت به ایدین آزاد کو با همینه مو ایدین آزاد نیکنم حتی اگر بمیرم باش تا تکلیف ما از کورو معلومه بچه من اشانه دوزیه بویم لنانه ما بچه تا دوزی هم بیم تو خبر نوری
تو اگر و همه قضایای عیدی خبرده تو نونی ننان در روز دزیم بردن نه متقاضی اینه مشخص نکنه که این اومد تو ننان دزیانه رضایتی هیچی نونس خودم ما زندان مینه نونسم خفوگم بینستیم درست کن همین تو الکی بسش دستم هم دست نمیفشارش یا هم ایگو گردم الان چیخه به جونمو ایوان او کوف بخوری زهر مار بخوری بیا اینا هم سیم درست کن دست بشکن زرما نبود اینقدر سنگدل نبود بازش نکن بیشتر اینی او بود و دیگه گردم بخنی بیمارستان اصلا پاسش سیجا بیا شام خطه باندش دسته حالا این موردیه که شاید خود بری حتما ماشان میبید ایگو یواش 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 بیا تا با هم بریم رضایت عیدی نگیم ایگم تو چی طوری ما رضایت نیوم بلای خوبی به سر ما آوردی که این رضایت یواش یواش یه خیش که اصلا به حق قلو بود یواش یواش من هر چی دارم خب من تحملی کنم سی در تو داری با من برشتر رفتاری کنی خیگم به پاپا تو رضایت عیدی نمیرم تو شکایت خدا میرم تو دست من خورد کردی من همین الان دارم شکایت از کنم کنم معلوم الکی اشفله خود که پرستار گوی عشق است پزشک بی پرستار بی چی بی فاطمه حرف آخرت نمینه یعنی اسم فاطمه که به دهن پیش رو و اسم فاطمه متنفری رو رضایت میدی نه خانم لیلای قابی چنگانا چنی رضایت نیدم نه تو نه ایدی در حق اون کار خوبی انجام دادن که رضایت رو معلوم نیست چند نفر دلم همیشه رو با خاک سیاه کشاندی مذکور بدونم نه ما ایران ولی برگشتن آمده با ماموره بفرما خداحافظ دست خورد کردم و دقت بینی بفرما برای اصلا مهم نیستی ایتنا برمید فقط ایتنا برمید بیمارستان خدا لعنت کنه بیمارستان هم نخواستم بگم همون چی دیگه بری برای؟ ها واقعا اپراتوری که رضایتش بدم با اون بلایی که سر بابار پس رضایت نیسته یا الان دست شکسته خب الان شکایت کنه قطعا تو راحت بود زندان اشکال نداره به زندان برم خیلی بهتر از اینی که بخوام خاری بکشم عیدی بیا راستی رو بگرده اگر نه باش آفرین باش زندگی زندگی نکن نکن من آینده نانه خود زیانه مشتبه بفهم حالا این نمیفهمی ولی خب رضایت دانت به شرط بوده چرا طلاق بوده باش بگو به شرط رضایتی دام به نظرم را باش صحبت کردن نرفته چون را شکایت کنی افتیم زندان در بستری متنفرم باش اپراتور بس مجبوری الان دستش کسه حوالی باباش نباش. صحبت کن اینقدر مصنوعی مثلا نظام زیرش یه همچینی یه حال اجدام مساگه چون الان را شکایت کنی قطعا بود زندان بیا برا بیا برا داخل بیا برا داخل نظرت عوض نظر عوض کن بیا برا داخل با هم حرف بزنیم بودو نظرت عوض چطور تا الان میتونستی خدا لعنتت کنه. آی حالا کفشتش تو که یکن با این خونسگا خورده بودی 2 ساعت نشست میرو برا داخل برا لیلا برا شرط دارم شرطت برا داخل تصدیق با شرطم هم نری اصلا کلا روانیه بخوام ناقصم داری حالا میدی بیا بگو بیدون شرطت چنه نمیشه دارم کوف کنی چون خود گفتم هم هست ایگان خیلی پر روی تو چقدر استرس رو وارد کردی گوسه موی و چه استرس بعد وارد کرد؟ ولی قضایی سر دستم تو شکم مصنوعی و چه؟ فقط بادی باد تو ورزشکاری تو چه کنم؟ ما همه نیزنم زورم متن میرسه گستمه جون خود قضا همون چی خوری؟ چی خوری سی درست کنم؟ نه بگو فرق ما هر چی دوشتی وقت میایی بخشی بود زیادگاهی قیافت مزمون ما اصلا نمارم
یا شرط تصمیم ایدی واقعا دارم یک ایدی گناه گوی یه شرط داریم ایدی گناه حل داره ایدی گناه حل داره کسی که زنده یک دن نابود کنه گناه حل داره نه ایدی گناه داره بعدم واردی بحث کنم خب شرط یک سیمو با ثابت و به ایدی بار من از زیر خب اگر به ثابت و بی باید من ایدی اصلا سکو ای جریانه سکو هر کاری ایدی که هم باشم خب نبی اگه بی ما حتما خبر داشتم خب خود تو مذکور بفهم درونیگی بعدش هم سکو جریان زنده ای تو سکو قرار بی فقط پیلتم کشم خب بقیهش مهم نمی که ایدی بخواستیم بگو خب امی که سی دور مویسه چه؟ با ها سی دوار تو ایدی ها به کلی ساسا کارخونه وامی سی ها سی دوار تو ها سی دوار تو واقعا بعد ایگی ایدی هم دزیش خب همین نگم میگم چو بی آیا نگم سی چه وامی سی خام دلم سیش نسوزه ها هر چقدر خام دلم سیش نسوزه بینمش به زندان واسه میتر شرط بعدی تا بگو این اولین نیست باید سیم ثابت رو یه جوری سیم ثابتش چطور بگردم بینی شهر گنده ای اینم دز دوار تو کی بی؟ نه ثابتش کنه ما حالا و پلیسل گویه بیام او که مفنگی که او روز با خود برداشت کرده درست صحبت کن اون مفنگی بی چنه ایدی گو مفنگی ایدی گو مفنگی ای مفنگی نبی چنه نیزش اگه حق بلش کنه خب میره سابقه من خب چطور ندازیش؟ چطور واقعی شک نیاری؟ نیازی نیست تو ور بزنی چیزی که به تیگم سکا شاید کار خوش بی که بلش کن شرط بعد نام طلاق بیا امضا کنه مطلق باید بیای تو طلاق بایدی بیان نیست لیلا من یا بوی چیت بو نامیه طلاق بوی فرستان به زندان سیش امضا کنه حق طلاق با فاطمه بامدادیه خب باش یه نخم انجام داد چه تورده بخون چی خود درست کنم پیتزا خوریم هر چی درست بفهم نون پنیر هم بخورم خیلی پچتا بوشه گوی نه کمه باز بریز حالا هرچی نوپنی رو هم بوا چه سیاستی کسیفی دوری لیلا تا ایدین آزاد کن نون خالی خرم خیلی دوستش داری؟ شاید آدمی که دوستش داره اجازه نیه میرش زن بستونه اجازه نیده عزیزم شرطت گفتی گم چشم آنش آخر عاقبت بود چوبی با تو درد کنه دسته؟ معلومه بات هستن اصلا هیچی نمی‌بونه تو خراب دردش که من بود ها خیلی دارم جلو خمه گیرم زرمار دارم خیلی زرمار خیلی پشتم یه چیده بیا قرص دارو هیچ نمی‌بونه نه خیلی درد کنه اصلا حس لطی گفت به تا برمت بیمارستان چی گوش نیاره تا برمت بیمارستان گسنمه اگه ریمون هم بخوان عکس بگیرن چه بکنن طولی کشه گسنمی میرم خواستم تونه راضی کنم که خدا رو شاید خوب او دوتا شرط کنم اون دوتا اگر قبولش سکو اولینم مطمئنم خب سکو اگر کارم ببی یه کار کم بکنم بگم که او مهم نیست فقط یه سال او چند نفر که بعد وقتشون حالا که خواستم موضوع رد چه زوره مو بیارم آخ چه زوری اوایلش خواستم حس بین خود ایدین خراب کنم اوایلی سیر که هیچ چرت کردی ما چند تا نبیم زینب اول دینم زینب دوست داشتم به چیزونم اگر نقشه کسی نمیاشتم فقط خواستم ایدین بزنم خانه دوست داشته همین خواستم پیدا زینب بکشم خواستی چه اون موقعی که با اعتماد کیانگام بریم و ای تو بزنم سرا ایگوی با کلپتی نکنیم مثلا تی خود چه فکر کردی تو افر ایدونستم اگه برای سرا یک کلیپ کشون یوریسی همین تمام گوشیتون نمیتونی سیام تلفن نه تلویزیون خاموشی همه چی آخر عاقبت چی؟ الان چه عید باز نظام تو آزاد بود من ایدینم آزاد چطور آزاد؟ رضایت دیگه آزاد چی؟ جدی اصلا نبیدم اگه نرم بیمارستان فقط به خاطر یه رضایت بستم مسکن هیچی نتون نیست میری جریان توی؟ توپان دروغ بود که اگه راست هم بگی دنیش رفت باور میکنه درد دستش کندن دیگه خود دونیم اذیت هم نکن آخ
دست نازنین. دیگه باید یه برده بخور دست در نکنه. یکی از آب وجدان دارم که دستت بگیر قیافش از آویجنان یاشه بود کمون که پرگو همه توی آدم یکم سوس میزنسی؟ هرگز دسته زیدتر غذا تا بکن تا بلد خوزه لوبیا هستی؟ بیزنه لیلا بری نو میره بخواست بر تا برم دکتر بریز بری دیم بریم کو؟ بیمارستان بریز ساعت چنده؟ چقدر خوزیم؟ نیم ساعت خوستیم چند ساعت ها مداخشان راه کلید لباس بیارم نشون هفته لاخه عوض شد برا برم نمی بیفتم من سامم بشکنی ای گفتم یه چی نزن اینسترام دوباره داره خونه شلوغه دستم درد میکنه نزنیم ما همش درد سری مثل درد سر کی براستی؟ تو وقتی گم دنبالم نیو هر کی دنبالت بیام چی نشکنیم؟ آدمی که میکنه اما اول بگوی دردم بینه و تیگون باش حتما فقط ایره کل کار که می دنبال تو هم التماس تیگون
عیسی آوردی؟ سیدی ندام و دکتر بیروش شو پرنامه بیریم سلام. خوب آقای دکتر خوبی؟ سلامتی؟ شما چه خبر؟ چه کنید؟ مانندگی خوشتونه؟ قربان شما تشکر. خدا بد نده چتونه؟ این رفیق ما حالا کلش دام دستش آسیبیه شکسته ای داره نار چکر سیدیش فرستام سیتون به فایلش اسمش چی بی؟ لیلا خالدی اتفاقا چکش که مشکلی نار یه ترک خیلی ریز داره شکسته ای نار الان خب و خود فکر کنم بلد بوی بلد نیاز به آتل دار نیاز به گچ و اینو نار اتفاقا قبل از اینکه بیام من آتل چه رسته فقط یه چیکی کنم آتل یادش درسته درسته همینه نه خب بلد اینو بابینی داخل اوتا سفت و بعد چیزش کنی فقط یعنی میدونستم زیاد چیز خاصی یعنی نیست دیبریلی بندی سر هم دیو بعدش که نمی بندی سرش احتمالا یه 10-15 روزی باید تحمل کنه تا فقط خواستم ببینم آیا اشکستگی جدی یا نه چیز خاصی نیست یه ترک خیلی ریز داره هم با یه ذره استراحت کار سنگین انجام داد استراحت کنه خوب چیز خاصی نه خواستم ببینم نه چطوری انده دونستم نه چیز خاصی نه خود خب بلدی قشنگ بلدم قبلش رسیدی بخون سیدی هم باز که اینو بود خود بلدی هم هیچ مشکلی دستتون نه در خواهش نکنم می‌کنم اختیار ممنون داری تشکر باشه بریم به سلامت خداحافظ خدا هیچی کم می‌کنی خیلی درد خب بیا چقدر خون یا به خاطرم قرصه خیلی درد میکنه از موقعی که بازش کردی. باش لیلا باش یعنی چی میکنی؟ صحبت نکن صحبت نکنم دردم که میبود من درد میکنم باش اینو بگو باشه
بیرونش خیلی درد میکنه. لعنت کنه خدا. درست صحبت کرده. آتیلش نگراستی تا. خیلی بد رفتاری کنی با مریض. تو مریضی تو کرو. خب که نمانده پرستاری. نه بماندم پرستاری امثال مثل تو. خدا شد که پرستار مریض. من در این بیمارستان هیچ موقع میدونم. چقدر درد میکنی. پی آتل که خواستی که باید. حیفا دستم که تیش کندی. چه به تانه زنی؟ گوی طلاق ما بسمون طلاق اسمونا. به تانه چنه؟ نه سی درست نمیام لیلا. چنی زیبه توی که سر که حال جا بیامه. سی دست منی مثل دوارم. یه فکر کنم دوارم چی کنه آفاده. نیتران چیز توش درست کنم. نیتران من بیارم. یواش یواش. کوو. یواش. باشه. خب میدونم چی کنم. یواش یواش نه. درد میکنه. باشه. دست خنی دست منه. تو حس میکنه چقدر درد میکنه. آه اینو بگی کم بریزم. دست دوری لطفی. بیوده کشتم. لیلا کاری بیرون؟ بیام. ها بیا. آی کرم. تو خوشمون رو بگیر. فقط یواش خیلی درد میکنه. بیام من؟ آی. تکونش بیت شما داره. خب؟ بچه تو زنده کنم. به دوار دارم. تدونی ما هم یه دوار داشتم. یادته چه دوار میکردی؟ چشم. هیچ چشم نکرد. وقتی خیلی زون داشتی سواسم سیلت کنم. از زون تا بوری پاش دلم سی دواره بسا. یواش. دستی کاره کنی نه؟ مشخصه؟ خیلی. تابلوی. نیره دوار بیاری نیره؟ تاسفانه هیچ حس یواش هیچی حس انسان دوستانه نیست.
باید زوم تا کنم یه بار من این حرف رو عزیزم بی خودی بلای سر تا بکنم بیام پامه نشتم دست می درست کن وای خیلی درد تمام نکن یه تا که با یه دست می 15 من چطور دوام زندگی کنم راحتی حالا باید چایان بیورد اسمو دست آتل گرام بریز برم ها بری از آبجدان میاری باید دست نه خواهم چه از آوجدانی یه این آتل شایم بیرون هیچیش نیست درد میزنی ضربه خورده آتلی هم که نام جلو درسته به خاطر که تکون نخوره هیچیش نیست چطور درد کنی؟ ای تو یه بولی یعنی من ضربه خورد ضربه بریز ولی لیلا من برون ها ایخه فاطمه بیلش فعلا واسه توی تری قول بی که حتما کار طلاق انجام بی اگه قول بی برای دوارم بیا تا بخوام یه آتل لباس کنم بمعنم ایرو تا می دوارم میترم زفت کنم میترم چیزیش درست کنم پاس خونی دست یکی دست دست راست نیترم ایش کارستش کنم اگه من پیره نیتره اگه قولی دی که کار طلاق انجام بی طور نیست چند روز زمین رو بمون ولی باید حتما کار طلاق انجام بی طور اجازه بی واسه تا کار طلاق انجام بی همین تیتبو بالاخره حواس تماش است پاس کش کاری نکنیم حالا اش قول استونیم فقط به خاطر تو دست میشکنده دیگه هیچ کاری میتونم این پاتا میشکنم ای کار نمیشه دوار میوری ها